پیرمرد درخشیدن علف‌های دریایی را در ساحل از دور دید. این قسمت را ماهیگیرها چاه بزرگ می‌نامیدند، زیرا در آن محوطه حفره‌ای به عمق تقریباً 1300 متر وجود داشت که به علت حرکت سریع آب به صورت گرداب درآمده و مقدار زیادی ماهی از انواع مختلف در آن محوطه جمع شده بود. سر این گرداب که ماهی‌های سرگردان را به کام خود می‌کشید، مانند گل سرخی شب‌ها بسته می‌شد. در تاریکی پیرمرد آمدن صبح را احساس می‌کرد. همانطوری که داشت پارو می‌زد، صدای بال ماهی‌های پرنده را که از آب جست برداشته و با سرعت می‌پریدند از دور و نزدیک می‌شنید. او از ماهی‌های پرنده خیلی خوشش می‌آمد، زیرا آنها به منزله دوستان صمیمی او در روی دریا بودند. برای پرندگان دلش می‌سوخت، مخصوصا برای پرستوهای دریایی که دائما روی آبها می‌پریدند و چیزی هم نصیبشان نمی‌شد. خیلی دلسوزی می‌کرد. پیش خود می‌اندیشید پرندگان به مراتب زندگانی سختری از ما آدم‌ها دارند، به استثنای پرندگان ماهی دزد و آنهایی که خیلی بزرگ و نیرومند هستند. برای چه میبایست این پرندگان تا این اندازه ظریف و زیبا باشند؟ و حالا که دریا تا این درجه بیرحم است، دریا در حالی که مهربان و زیباست ممکن است که بسیار بیرحم باشد. این پرندگان کوچک که برای صید ماهی گاهی اوج و زمانی شیب میگیرند، برای زندگانی کردن به دریا خیلی ظریف و لطیف آفریده شده‌اند. او همیشه درباره دریا تصور لامار را داشت. اسپانیایی‌ها موقعی که دریا را دوست داشته باشند آن را با این اسم می‌خوانند. بعضی وقتها حتی کسانی که آن را دوست می‌دارند درباره‌اش حرفای بدی هم می‌زنند. معزالک همیشه برای مردم به این هستند که دریا زن بوده است. عده‌ای از ماهیگیری‌ها که قایق‌های موتوری دارند و آن را از فروش کبد کوسه ماهی خریدند، موقعی که از دریا صحبت می‌کنند معمولاً آن را به صورت المار که نام مؤنث است به زبان می‌رانند. معمولاً آنان دریا را زنی منازعه جو و یا یک مکان و محل و یا اینکه یک دشمن می‌دانند. اما پیرمرد همیشه به صورت یک زن می‌دانست که معمولاً می‌تواند یک چیز بزرگ به انسان بدهد و یا از او بگیرد. و اگر او شرارت توحش از خود نشان می‌دهد، برای خاطر این است که ناگزیر میباشد. مرد پیر آرام و مرتب پارو می‌زد و دیگر تقلا و تلاشی نداشت، زیرا قایق سرعت خود را یافته بود و سطح دریا آرام و مسطح بود، مگر در مواقعی که به ندرت موجی پیش می‌آمد. جریان باد و حرکت امواج به اندازه 1/3 از کار پاروزنی او را انجام می‌داد و همین که رفته رفته آسمان روشن شد، پیرمرد دید که بیش از آنچه خود تصور می‌کرد از ساحل دور افتاده است. پیش خود فکر کرد برای 1 هفته در عمق چاه‌ها کار کردم و چیزی هم به دست نیامد. امروز دیگر در خارج کار خواهم کرد، در جایی که گروه ماهی‌های مختلف و کوچک وجود دارند. شاید در میان آنها یک دره بزرگ هم پیدا بشود. قبل از اینکه سپیده صبح کاملا سر بزند، او همه طعمه‌ها را بیرون آورده بود و جریان آب قایقش را پیش می‌راند. یکی از طعمه‌ها تا 240 پا به پایین رفته بود. دومی نیز تا 450 پا در آب فرو رفته و سومی و چهارمی هم تا عمق بیش از 600 تا 750 پا در آب غوطه‌ور شده بودند. هر طعمه از میله قلاب ماهیگیری به طرف پایین آویزان شده بود و طعمه داخل طعمه نیز یک ماهی بود که محکم استوار به قلاب بسته شده بود و قسمت‌های منحنی و جاهای شکاف همه با ساردین تازه پوشانیده شده بود. هر ساردینی به 2 طرف میله و قلاب بسته شده بود و به این ترتیب روی هر قلابی شکلی مانند نصف گنبد نقش بسته بود. تمام قسمت قلاب چنان به مهارت پوشانده شده بود که هیچ ماهی بزرگی ممکن نبود که به آن دهان بزند و بو و مزه مطبوعی از آن احساس نکند. پسرک به او 2 ماهی تازه و کوچک تونا و آلباکور داده بود که آن را به بلندترین قلاب‌های خود آویزان کرده و به عمیق‌ترین فاصله در آب دریا انداخته بود. در سر سایر قلاب‌ها یک حلقه بزرگ برنک آبی و یک اردک ماهی زرد رنگ که سابقاً هم آنها را به کار می‌برد قرار داده بود. اینها با وجود فرسودگی هنوز هم طعم ساردین تازه را داشتند و می‌توانستند ماهی‌های بزرگ را به خود جلب نمایند. هر کدام از رشته‌های متصل به قلاب که به قطر 1 مداد بود به حلقه دیگری اتصال داشت که اگر صیدی طعمه را میره بود و به دهان می‌گرفت و بعد می‌خواست حرکت بکند، فوراً حلقه به حرکت آمده و ریسمان زیادی به روی آن می‌فرستاد. هر رشته‌ای 2 تا ریسمان به بلندی 240 پا داشت و ضمناً امکان این هم بود که خیلی زود ریسمان دیگری را به آن اضافه نمود تا اینکه ماهی بتواند تا حدود 1600 پا ریسمان را با خود همراه ببرد. اکنون ماهیگیر مراتب 3 رشته از ریسمانی بود که از اطراف قایق به درون آب فرو رفته بود و آرام آرام پارو میزد که رشته ها را مستقیم و صاف در آب نگه دارد.
هوا کاملا سفید شده بود و هر آن انتظار طلوع آفتاب میرفت. آفتاب به سستی و بیرنگی از میان امواج دریا برخاست و پیرمرد حالا دیگر می توانست قایق‌های دیگر را که در همه سوی دریا پراکنده شده بودند به چشم ببیند. بعد رفته رفته خورشید بالاتر آمد، شعاع آن بر روی آبها افتاد و انعکاس آن چشم‌های پیرمرد ماهیگیر را می‌آزرد. او تصمیم گرفت که بدون نگاه بر روی آبها پارو بزند. چشمهایش را به طرف آب کنار قایق دوخته متوجه رشته‌های قلابی که مستقیما تا اعماق تاریک آب فرو رفته بود گردید. او قلاب‌ها را بهتر از هر کسی دیگری به حال مستقیم نگاه داشته بود و به این طریق در هر فاصله معینی یک طعمه در انتظار ماهی بزرگ در حرکت بود. ماهیگیران دیگر معمولا قلاب‌ها را به دست امواج رها می‌کنند و برای خاطر همین غالباً اتفاق می‌افتد در موقعی که تصور می‌کنند قلاب آنها در حدود 600 پا در اعماق آبها رفته است، در حقیقت بیش از نصف آن پایین نرفته و بقیه ریسمان در روی آب مواج میباشد. او اندیشید که من با کمال دقت ریسمان‌ها را در آب نگاه می‌دارم، ولی دیگر شانس صید ماهی را ندارم. اما چه کسی می‌داند؟ شاید امروز باشد. هر روز برای خود روز نوی نیست. بهتر است که انسان امیدوار باشد. اما تو سعی بکن که منظم و مرتب باشی، زیرا زمانی که خوشبختی می‌آید تو آماده آن خواهی بود. حالا دیگر 2 ساعت بود که آفتاب بالا آمده بود و پرتو با آن چشمای او را آنقدرها از نگاه کردن به سوی مشرق نمی‌آزرد. فقط 3 قایق در فاصله بسیار دور و پایین به نظر او می‌رسیدند. او می‌اندیشید که در همه عمر من همیشه آفتاب صبح چشمای مرا آزرده است و هنوز هم آنها خوب کار می‌کنند. غروب‌ها قدرت آن را دارم که مستقیم به شعاع خورشید بنگرم بدون اینکه چشمهایم سیاهی بزنند. در هنگام غروب هم آفتاب پرتاب نیرومندی دارد، اما صبح‌ها آزاردهنده است. درست در همین موقع بود که یک مرغ بزرگ و سیاه را در آسمان مشاهده کرد که درباره سر او در حال حرکت بود. یک مرتبه پرنده خود را به پایین کشید و سپس دوباره اوج گرفت. او چیزی پیدا کرده است. بعد پیرمرد با صدای بلندتر گفت: او تنها به کار کردن مشغول نیست. او آرام و مرتب به سویی که پرنده سرازیر شده بود راند. هیچ شتابی نکرده و ریسمان‌ها را به همان طریق از بالا به پایین مستقیم نگه داشته بود. فقط قدری امواج را با فشار رد کرده و جلو می‌رفت، حال آنکه اگر خودش می‌خواست بدون توجه به پرنده صید ماهی بکند انقدر سرعت نمی‌گرفت. پرنده در آسمان اوج گرفت و دوباره به سوی پایین سرازیر شد. در حرکت بالهای بلندش هیچ هیجان و تشنجی وجود نداشت. پس از آن به طور ناگهانی خود را به سطح آب رسانید و مرد پیر مشاهده کرد که ماهی پرنده‌ای از آب بیرون پرید و ناامیدانه در روی آنها به پرواز پرداخت. پیرمرد با صدای بلند گفت: یک گراز دریایی بزرگ. پاروی خود را حرکتی داد و یک رشته از ریسمان را به زیر دماغه قایق آورد. او یک ریسمان با قلاب داشت که آن را با یکی از ساردین‌ها آماده کرده بود. آن را به کنار قایق آورد و با شتاب پرتاب کرد. بعد رشته دیگری را آماده کرده و آن را در حال نیم حلقه نگاه داشت. دوباره شروع به پارو زدن کرد و بعد مراقب پرنده بود که حالا دیگر خیلی نزدیک به آب مشغول پرواز بود. همانطوری که او مراقب بود دید که مرغ بال خود را برای غوطه خوردن در آب کج کرده و ماهی پرنده را دنبال کرد. مرد پیر به خوبی میدید که بر اثر تعقیب گراز دریایی ماهی‌های دیگر را حباب‌هایی بر روی آب پدیدار می‌گشت. گراز دریایی با سرعت در آب به حرکت آمده و در همان محلی که ماهی بالدار می‌خواست بر روی آب بنشیند در انتظار او بود. او پیش خود اندیشید که باید در آن محبت گروهی از گرازهای دریایی باشند. آنها در همه جا پخش شدند و ماهی پرنده شانس کمی برای نجات خود داشت. پرنده هیچ شانس موفقیتی ندارد، زیرا ماهی‌های پرنده برای آن پرنده هم خیلی بزرگند و ضمناً خیلی هم به سرعت حرکت می‌کنند. او می‌دید که چگونه دوباره و سه باره ماهی پرنده از آب بیرون می‌جست و پرنده هم در بالای سر او در حرکت بود. فکر کرد که گروه گرازهای دریایی از من دور شدند. آنها حالا دیگر خیلی به سرعت در فاصله دوری حرکت می‌کنند. شاید من بتوانم یکی از گرازهای دریایی سرگردان را صید کنم. شاید هم ماهی بزرگ من در نزدیکی‌های همان گروه میباشد. ماهی بزرگ من باید حالا در محلی مشغول گشت باشد. ابرهایی که از دور بر روی ساحل‌ها جمع آمده بودند حالا دیگر به شکل رشته‌های جبال به نظر می‌رسیدند. ساحل از دور مانند یک خط سبز با دره‌های آبی خاکستری دیده می‌شد. آب دیگر حالا به رنگ آبی پررنگی درآمده بود، آنقدر پررنگ که گاهی ارغوانی به نظر می‌رسید. موقعی که به پایین روی آب نگاه می‌کرد، نوارهای قرمزی را که از تابش خورشید بر روی آبها به وجود آمده بود در عمق آب به چشم می‌دید.
بعد نگاه‌های خود را به رشته قلاب‌های خود می‌دوخت که مستقیما در آب فرو رفته بود. از دیدن آن رشته‌های ریسمان که از نظر ناپدید می‌گردید خوشحال بود، زیرا هر کدام آنها نوید یک ماهی را می‌داد. از ترکیب رنگ‌های عجیبی که تابش آفتاب در روی آب‌ها می‌داد و از بلندی خورشید و شکل خاص ابرها در سواحل دور استنباط می‌شد که هوا باید خیلی خوب باشد. اما دیگر پرنده از نظر رفته بود و هیچ چیزی جز رنگ ارغوانی علف‌های دریایی به چشم نمی‌خورد. یک مرغ دریایی ناگهان از بالای سر او با شادی و سرعت نزدیک به قایق آمده و بعد شیاری در روی آب به وجود آورده، سپس دور شد. پیرمرد با صدای بلند گفت: ای فاحشه، و بعد به چابکی پارویش را تابی داد و دوباره با آب نگاه کرد. درون آب ماهی‌های کوچکی مانند شهابی از سوی به سوی دیگر در حرکت بودند و از جستن سریع آنها حباب‌هایی به روی آب می‌ریخت. این ماهی‌ها نوعی سم از خود بیرون می‌ریختند که خودشان در مقابل آن مسئولیت داشتند و پیرمرد اگر می‌خواست برای گرفتن ماهی دست به آب بزند، بایستی مراقب باشد تا دستایش در اثر زهر مجروح و یا زخمی نگردد. حباب‌هایی که به روی آب می‌افتادند بسیار زیبا بود، ولی اینها غالباً موجب فریب ماهیگیران در دریا می‌شد و به خاطر همین مرد پیر می‌خواست که لاک‌پشت‌های بزرگ دریایی آن ماهی‌های کوچک را بخورند و موجبات این حباب‌های کاذب را از میان ببرند. در همین موقع لاک‌پشت‌های دریایی از آن محل سر زدند و به طرف گروه ماهی‌ها رفته و رشته رنگین و مواج آنها را که مانند شهاب می‌نمود خوردند و نابود ساختند. پیرمرد دوست داشت موقعی که لاک‌پشت‌ها آنها را می‌خوردند ببیند. دلش می‌خواست که وقتی آن لاک‌پشت‌ها در ساحل بودند با کفش‌های نعلدارش بر روی پشت آنها بایستد و صدای پای خود را بر روی سنگ پشت آنها بشنود. او لاک‌پشت‌های سبزرنگ دریایی را با آن صفات مخصوص به خودشان دوست می‌داشت. ظرافت خاص آنها، سرعت حرکتشان و ارزش فوق‌العاده آنها مورد توجه او بودند. همچنین مرد پیر نوعی احساس حقارت و تحقیر دوستانه نسبت به آن لاک‌پشت‌های بسیار بزرگ، تنبل و سنگینی که سنگ پشت آنها به رنگ زرد بود داشت. آنها دارای زره‌ای نیرومند و محکم بودند، در عشق‌بازی مصمم و قوی و در موقع خوردن مرغ‌های دریایی موسوم به پرتغالی چشم‌های خود را می‌بستند. او هیچ نوع عقیده صوفیانه‌ای درباره لاک‌پشت‌ها نداشت و از طرفی خودش مدت‌ها در کشتی مخصوص صید لاک‌پشت کار می‌کرد. حتی او گاهی احساس ترحمی هم نسبت به آنها داشت، با وجود اینکه میدید بعضی از آنها زره‌ای به بزرگی یک قایق داشته و بیش از 1 تن هم وزن دارند. بعضی از مردم درباره سنگ پشت‌ها خیلی سنگدلند، زیرا قلب این حیوان حتی پس از کشته شدن و قطع قطع شدن تا ساعت‌ها همانطور میزند. بعد مرد پیر اندیشید: من هم چنین قلبی دارم و دست و پاهایم نیز به همان قوت کندی دست و پای لاک‌پشت‌هاست. او تخم مرغ‌های سفید را برای خاطر کسب قدرت و نیرومندی خورده، آنها را در تمام ماه مه خورده بود، به نیت اینکه در ماه‌های سپتامبر و اکتبر برای صید ماهی نیرومند و سالم باشد. همچنین هر روز یک پیاله از روغن کبد ماهی کوسه می‌خورد. خوردن آن برای همه ماهیگیرها اگر میل داشتند امکان داشت. مزه این روغن از حالی که آدم صبح‌های به آن زودی باید برخیزد بدتر نبود. ضمناً برای مقاومت در مقابل سرماخوردگی‌ها و زکام‌های سخت هم بسیار مفید بود. می‌گفتند که برای چشم هم خیلی خوب است. اکنون مرد پیر سرش را بلند کرده و دید که دوباره پرنده‌ای بالای سرش در حال دور زدن است. با صدای بلند گفت: او ماهی پیدا کرده است. نه ماهی، پرنده‌ای از آب جست و نه اثری از ماهی‌های کوچک در آن دیده می‌شد. اما همینطور که پیرمرد به آب چشم دوخته بود، دید که یک ماهی از نوع تونا خودش را از آب بیرون آورد و دوباره با سر در دریا فرو رفت. رنگ آن در شعاع آفتاب مانند نقره بود. همین که او در آب رفت، پس از لحظه یکی دیگر و باز دیگری بیرون آمد و با آب فرو رفتند. آنها در اطراف مشغول جست و خیز بودند. آب را به هم زده و با سرعت دنبال طعمه خود می‌رفتند. آنها صید خود را محاصره کرده و به سوی می‌راندند. پیرمرد اندیشید: اگر آنها به سرعت حرکت نکنند، من می‌توانم خود را میانشان برسانم. او می‌دید که چطور ماهی‌ها در آب تقلا و تلاش می‌کردند و صید خود را بر روی آب آورده بودند. پرنده نیز خود را به سطح آب نزدیکتر کرده بود. پیرمرد با خود گفت: پرنده کمک خوبی است. در همین موقع صف ماهی‌ها درست نزدیک قایق او، همون جایی که یک حلقه از ریسمان را آویخته بود، رسید. مرد پیر پاروی خود را به آب زد و احساس سنگینی ماهی‌های کوچک را نمود که به مقدار زیادی در حال حرکت بودند. عده آنها زیادتر شد، به طوری که رنگ قرمز پشت و رنگ طلایی پهلوی آنها به خوبی در آب به چشم می رسید.
پیرمرد یکی از آنها را به درون قایق انداخت. ماهی در قسمت عقب کشتی در زیر آفتاب به هم فشرده و مدور به پهلو افتاده بود. چشمهای درشت و بیخبر آن چنان خیره شده بود که گویی خیال میکرد با حرکت سریع دم خود میتواند دوباره جانش را نجات بدهد. مرد پیر ضربه‌ای با پا بر سر آن زد. اندام او در ته زورق میلرزید. پیرمرد با صدای بلند گفت: او میتواند به منزله یک طعمه لذیذی باشد. 10 پوند وزن دارد. پیرمرد نتوانست به خاطر بیاورد که از چه وقت با صدای بلند با خود شروع به حرف زدن کرده است. او در روزگاران قدیم گاهی با خود آواز خوانده است. همچنین زمانی که تنها بود و مراقبت کشتی سید لاک‌پشت را می‌نمود برای خودش آواز می‌خواند. شاید از موقعی که پسرک را ترک گفته بود شروع به حرف زدن با صدای بلند کرده. اما او نتوانست به خاطر بیاورد. موقعی که او و پسرک با هم صید ماهی می‌کردند، معمولاً در مواقع ضروری صحبت می‌کردند. آنها در هنگام شب و یا در مواقعی که هوا طوفانی و آشفته بود با یکدیگر صحبت می‌کردند. این یک نوع فضیلت و خوبی محسوب می‌شد که جز در مواقع ضروری در دریا نباید حرف زد و پیرمرد هم همیشه با این عقیده احترام می‌گذاشت. اما حالا بارها پیرمرد با صدای بلند صحبت می‌کرد و در آنجا کسی نبود که از این کار کسل و ناراحت گردد. پیرمرد با خود گفت: اگر دیگران بفهمند و یا بشنوند که من اینطوری با صدای بلند صحبت می‌کنم، حتما مرا دیوانه خواهند دانست. اما من اهمیتی به آن نمی‌دهم. ماهیگیرهای متمول در قایق‌های خود رادیو دارند که برای آنها صحبت می‌کند و اخبار بیسبال را هم می‌دهد. بعد پیش خود اندیشید که حالا موقع فکر کردن درباره بیسبال نیست. حالا باید فقط درباره یک چیز اندیشید و آن همان چیزی است که من برای خاطر آن به دنیا آمدم. بعد فکر کرد که ممکن است در حوالی آن گروه ماهی‌ها یک ماهی بزرگ باشد. من فقط یکی از ماهی‌های ولگرد را که در حال غذا خوردن بودند به دست آوردم. اما آنها دارند با تلاش و سرعت زیادی کار می‌کنند. تمام آثاری که امروز در روی آب به نظر می‌آید با سرعت به طرف شمال شرقی در حرکت است. آیا ممکن است که امروز همان روز مطلوب باشد؟ یا اینکه این آثار از عوارض جوی است که من از دانستن آن عاجزم؟ او دیگر حالا هیچ اثری از ساحل نمیدید مگر قله تپه‌ها را که از برف رنگ سفید و درخشانی داشتند. ابرهای سفید مانند کوههای عظیمی پوشیده از برف به نظر می‌رسیدند که در پس آن تپه قرار گرفتند. آب دریا تیره به نظر می‌رسید و شعاع آفتاب منشورهایی را در روی امواج تشکیل می‌داد. هزارها خال و لکه‌هایی که از گیاه‌ها و جانوران دریایی در روی آب به نظر می‌رسیدند، حالا بر اثر اوج آفتاب همه از بین رفته بودند و پیرمرد فقط ریسمان‌های خود را می‌دید که از کنار قایق به طور مستقیم در آب نیلوفری فرو رفته بود. مرد پیر همه ماهی‌های آن حدود را به نام تونا می‌نامید. فقط در موقع فروش یا خرید مجبور بود که نام واقعی و اصلی آنها را بگوید. آفتاب گرم شده بود. مرد پیر سوزش آن را در پس گردن خود احساس می‌کرد. همانطوری که او پارو می‌زد، دانه‌های عرق از گردنش به پایین می‌غلتید و می‌ریخت. او اندیشید: کاش می‌توانستم در حالی که قایق را می‌رانم خوابی بکنم. ضمناً سر ریسمان را به انگشت‌های خود بپیچم تا در صورت حرکت شدیدی بیدار گردم. اما امروز 85مین روز است و میبایستی که من صید خوبی بکنم. درست در همان موقع در حالی که مراقب ریسمان خوب بود، ضربت شدیدی را در عمق آبها بر روی قلاب ماهیگیری احساس کرد. مرد پیر گفت: بله. بعد بدون اینکه تکانی به قایق بدهد، پای رویش را از آب گرفت، ریسمان را آرام میان شست و انگشت چهارم دست راست خود نگاه داشت. هیچ کشش و سنگینی احساس نکرد و بعد رشته ریسمان را رها کرد. دوباره حرکتی دیگری در ریسمان پیدا شد. این بار یک تکان تردیدآمیزی بود که نه سنگینی و نه قدرت داشت. او کاملا می‌دانست که این حرکت عبارت از چه چیزی بود. در عمق 600 پایی یک ماهی مارلین ساردین هایی را که قسمت‌های فرو رفته و منحنی قلاب را پوشانیده بودند می‌خورد و حرکت قلاب هم از تماس دهان آن با ماهی کوچک تونا بود. پیرمرد طناب را آهسته گرفت و با آرامی با دست چپ رها کرد که پایین برود. این کار را طوری انجام میداد که ماهی متوجه آن نگردد. مرد پیر فکر کرد که در این فاصله میبایستی که قلاب از دهان ماهی آویخته شده باشد. بعد گفت: بخور آن را ماهی، بخور، خواهش میکنم آن را بخور. ببین چقدر برای تو که در عمق 600 پا و در آن تاریکی ها هستی غذای مطبوع و تازه است. حرکت دیگری در آن تاریکی بکن و دوباره برگرد و آن را بخور. او حرکت خفیف دیگر و بعد از آن حرکت سختری را احساس کرد و این در موقعی بود که کندن سر ساردین از قلاب ایجاد اشکال برای ماهی کرده بود. پس از آن هیچ علامتی ظاهر نشد. مرد پیر با صدای بلند گفت: بیا جلو، حرکت دیگری بکن، فقط آن را بو کن.
آیا آنها چیز دوست داشتنی و خوردنی نیستند؟ آنها را خوب بخور، آن وقت ماهی توانا را خواهی یافت. سفت و سرد و دوست داشتنی. خجالت نکش ماهی، همه آنها را بخور. در حالی که ریسمان را در میان انگشت شست و چهارم خود نگاه داشته بود، مراقب ریسمان‌های دیگر بود که مبادا صید او در آب بالاتر و یا پایین‌تر رفته و متوجه طعمه‌های دیگر شده باشد. بعد از اون دوباره همین کشش مطلوب در ریسمان پیدا شد. مرد پیر با صدای بلند گفت: او آن را خواهد خورد. خدایا به او کمک کن که آن را بخورد. ماهی طعمه را نخورد. او رفته بود و مرد پیر دیگر چیزی احساس نکرد. او ممکن نیست که رفته باشد. حضرت مسیح می‌داند که او نمی‌تواند برود. او دارد دور دیگری می‌زند. شاید یک بار او از قلاب آویخته شده بود و حالا آن را به یاد آورده است. بعد از آن تکان آرامی در ریسمان احساس کرد و از این کار خوشحال شد و به خود گفت: در این مدت داشت دور می‌زد. دوباره باز خواهد گشت و آن را خواهد گرفت. او از تکان آرام ریسمان خوشحال بود که ناگهان یک حرکت سخت و سنگینی پیدا شد. این سنگینی بدن ماهی بود و او گذاشت که ریسمان پایین‌تر و پایین‌تر برود و در این حال یکی از دو ریسمان‌هایی را که برای این قبیل موارد گذاشته بود به سر ریسمان اول بست. در حالی که ریسمان از میان انگشتان مرد پیر به پایین میرفت، سنگینی جالبی نیز احساس میشد. مرد پیر گفت: چه ماهی! او طعمه را در کنار دهان خود گرفته و حال با آن دارد حرکت می‌کند. بعد فکر کرد او برخواهد گشت و طعمه را خواهد بلعید. دوباره خیال دیگری کرد، زیرا فکر کرد که اگر از چیز خوب صحبت بکند ممکن است که پیش نیاید. او می‌دانست که چه ماهی بزرگی نصیبش شده و حالا در آن تاریکی ها در حالی که قلاب به دهانش افتاده است در حال حرکت است. در این لحظه احساس کرد که دیگر حرکت آن متوقف شد، اما سنگینی به جای خود برقرار بود. بعد سنگینی را رها کرد و ریسمان بیشتری را باز کرد. آن وقت نجار ریسمان را در میان انگشتان خود نگاه داشت، اما سنگینی زیادتر گردید و ریسمان همانطور به طرف پایین میرفت. مرد پیر گفت: او طعمه را گرفته است، حالا میگذارم که آن را خوب بخورد. در حالی که سر ریسمان را با دست راست نگاه داشته بود، به پایین خم شد و سر آزاد ریسمان را به دو ریسمان یدکی که با خود داشت با دست چپ گره زد. حالا دیگر او آماده بود، زیرا تا 240 پا ریسمان به حال آماده داشت. پیرمرد گفت: آن را قدری بیشتر بخور، خوب بخور. آن را طوری بخور که چنگال داخل قلبت شود و تو را بکشد. بعد گفت: به راحتی بیا بالا و بگذار که نظره را توی گوشت تو فرو بکنم. بسیار خوب، آیا حاضر هستی؟ با صدای بلند گفت: حالا. بعد با دو دست شروع کرد به کشیدن ریسمان و به این طریق به اندازه 1 یارد از ریسمان را بالا کشید. تمام بدن دستهای او در مقابل فشار فوق‌العاده ماهی مقاومت می‌کرد. در این موقع ماهی دوباره دور شد و پیرمرد حتی نتوانست 1 اینچ از ریسمان را بالا بکشد. ریسمان او بسیار محکم بود و مخصوصاً آن را برای صید ماهی‌های بزرگ تهیه کرده بود، به طوری که وقتی آن را می‌خواست از آب بیرون بکشد، تشکیل دانه‌های مروارید مانندی از آب می‌داد و اطراف آن کف می‌کرد. بعد ماهی شروع کرد به حرکت و ایجاد صدای هیس مانندی در توی آب. پیرمرد فشار خود را به عقب آورد و محکم به جای پاروهای قایق چسبیده بود. قایق آرام به طرف شمال غرب شروع به حرکت کرد. ماهی منظما حرکت می‌کرد و در آب‌های ساکت و آرام پیش می‌رفت. طعمه‌های دیگر هنوز در آب بودند و هنوز هیچ خبری از آنها نشده بود. پیرمرد با صدای بلند گفت: کاشکی پسرک را همراه داشتم. این ماهی دارد مرا به همراه خود می‌کشد و می‌برد. او مرا لجام کرده و به همراه خود می‌کشاند. من می‌توانستم که طناب را محکم‌تر بکشم، اما او آن را پاره می‌کرد. باید من آن را همینطور نگاه دارم و جایی که احتیاج بر ریسمان زیادتری دارد به او بدهم. خدا را شکر که او در حال حرکت است، نه در حال پایین رفتن. اگر او مصمم باشد که به پایین برود، من چه باید بکنم؟ خودم هم نمیدانم، اما من بالاخره کاری خواهم کرد. کارهای زیادی وجود دارد که میتوان آنها را انجام داد. پیرمرد طناب را به پشت خود انداخت و بعد در حالی که با قایق به سوی شمال غرب رانده میشد، چشم به شیب ریسمان در توی آب دوخته بود. پیش خود فکر میکرد این دیگر ماهی را خواهد کشت، او که نمیتواند این حرکت را برای همیشه ادامه بدهد. اما 4 ساعت بعد از آن هنوز ماهی قایق را میکشانید و با خود میبرد و طناب فشار فوق‌العاده‌ای بر پشت پیرمرد وارد می‌ساخت. ظهر بود که من آن را به قلاب انداختم و هنوز هیچ نتوانستم آن را ببینم. قبل از اینکه ماهی به قلاب بیفتد، کلاه حصیری خود را زیاد به پایین کشیده بود و حالا حاشیه کلاه پیشانی او را می‌برید. تشنه‌اش هم شده بود. بدون اینکه حرکت فوق‌العاده‌ای به ریسمان بدهد، آرام به زانو درآمد و به طرفی که قمقمه آب قرار داشت خزیده قطری آب از آن نوشید و دوباره به جای خود بازگشت.
روی دکل قایق نشست و تصمیم گرفت که دیگر فکر نکند بلکه مقاومت و صبوری به خرج دهد. در این موقع به اطراف خود نگاه کرد و دید که هیچ اثری از ساحل و خشکی نیست. فکر کرد که این موضوع برای او اهمیتی نخواهد داشت. پیش خود گفت من همیشه میتوانم از راهها برگردم. حالا دیگر 2 ساعت بیشتر به غروب آفتاب نمانده است و احتمال دارد که ماهی قبل از آن به روی آب بیاید. اگر تا آن وقت نیامد ممکن است که با برخاستن ماه بیرون بیاید و اگر با آن هم نیامد شاید فردا با طلوع آفتاب پیدایش شود. من هیچ دشواری ندارم و خودم را نیرومند احساس میکنم. این اوست که قلاب به دهان دارد، اما عجب ماهی است که اینطور با فشار مرا میکشاند. او بایستی که دهانش را محکم روی قلاب بسته باشد. آرزو میکردم که بتوانم آن را ببینم. دلم میخواست فقط یک بار میتوانستم او را ببینم تا اینکه بدانم در مقابل چه چیزی هستم. این بود که ماهی درجه فشار و مسیر خود را عوض نکرد. پس از غروب آفتاب هوا سرد شد و پیراهن عرقدار پیرمرد هم سرد شد و این سردی در پشت و رانهای پیر او محسوس بود. هنگامی که روز کیسه ای را که قوطی طعمه‌ها در آن بود مقابل آفتاب پهن کرده بود تا خشک شود و حال آن را به گردن و پشت خود انداخته بود و می‌خواست به آرامی ریسمان را که از پشت او می‌گذشت بر روی آن کیسه منتقل کند، با جابجا کردن ریسمان در پشت خود قدری راحت شد. بعد اندیشید تا موقعی که اینطور حرکت می‌کند نه من می‌توانم با او کاری بکنم و نه او با من. یک بار توی قایق به پا ایستاد، از کنار آن به خارج ادرار کرد و از اطراف قایق را بازنگری نمود. ریسمان در شعاع ماه و ستاره‌ها مانند نواری از فسفر می‌درخشید. آنها آرامتر حرکت می‌کردند و جریان آب به سوی هاوانا آنقدرها شدید نبود. بنابراین مرد پیر از جریان دریا فهمید که دارد به طرف شرق می‌رود. پس پیش خود اندیشید اگر من جریان هاوانا را گم بکنم حتما بایستی که به سوی شرق در حرکت باشم. باید که پس از چند ساعت بتوانم ماهی را هم ببینم. نمیدانم که وضع و نتیجه بازی بیسبال امروز به کجا انجامی. چقدر خوب بود که آدم با رادیو میتوانست اخبار آن را بگیرد. بعد پیش خود اندیشید باید درباره چیزی فکر بکنی که در حال انجام آن هستی، تو نباید که هیچ کار ابلهانه‌ای بکنی. سپس با صدای بلند گفت کاش که پسرک را اینجا داشتم تا به من کمک میکرد و این حال و وضع را میدید. و بعد فکر کرد هیچ کسی نباید در روزهای پیری تنها باشد، اما این امری اجتناب ناپذیر است. باید به خاطر داشته باشم که قبل از خراب شدن تونا آن را برای حفظ نیروی خود بخورم. به خاطر داشته بود که باید آن را صبح بخوری. باز دوباره به خودش گفت یادت باشد.